خودت تفعال بزن. معنیشو نمیفهمی ولی گوش کنی آروم میشی. دلا رفیق سفر بخت نیک خواهد بس، نسیم روضه شیراز پیک راحت بس. دگر ز منزل جانان سفر مکن درویش، که سیر معنوی و کنج خانقاهت بس. دختر چند سالشم؟ خودت سنز 12. زینب میخواد نیلوفرم باهاش درس بخونه. کی گفته درس خوندن فقط مال پسراست؟ تو شهر دخترام دانشگاه میرن. شکر خدا اینجا شهر نیست سید بانو. درس خوندن اینجا به چه کاری دختر میاد؟ همینقدر بلده بسیشه. آخرش مثل من باید میشه ماما اینده. بابات قولتو داده به شیخ عباس برای وقتی که زن شدی. باید تحمل میکنی. کم تحمل میکنی بچت میدم غلط دیگه آخرشه. نیلو میخوادش؟ مؤمن دوستش داره؟ لا والله خودش بلد میشه. حالا هر وقت خودت خانوم شدی، مادر شدی، وقت میبینی که زن بودن چقدر عالیه. این حرفا بانو یادت میده ها؟ این کارا چیکار داره بانو؟ به این کار نداره. به مختو کار داره. میخوام یه چیزی میگم. قول میدی به کسی نمیگی؟ اول برای چی از برای من میگی؟ قرار سید بانو تو خونه بی من حسینم درس میده. والله الحمدلله. نیلوفر یک کاریه که یه خانم اومده بودن از فرانسه، از آمریکا اومده بود ولی در ایران اصلا زندگی میکردن و متولد شده بودن و پدر و مادرشون اینجا کارخونه کارتون سازی داشتن. با فرهنگ ایران خیلی آشنا بودن، اینجا رو خیلی دوست دارن، ولی توی هالیوود مونتورن. خانم سابین جمایل اومده بود اینجا فیلم بسازه، یه فیلمی که راجع به ازدواج بچه های کوچیکی که میدن توی این عشایر و قبیله های عرب شوهرشون میدن. فیلم خب یه فیلمیه که شاید موضوعش زیاد جالب نباشه که یه دختر بچه رو شوهر میدن و هیچ جوری نمیتونن نجاتش بدن. توی اون فیلم که توی فضای خیلی جنوبی و فضای خیلی عربی میگذشت، یه نقشی به من توی اون فیلم پیشنهاد کردن که یه معلم فارسی زبونه که به بچه‌ها درس میده. در واقع یه نمادی از سرزمین کهن ایرانه. خیلی خوشگله. حتی طراحی‌های لباسش، شعر حافظ میخونه برای بچه‌ها، به بچه‌ها درس میده. یه معلم خوبه، در عین حال کمک میکنه به زایمان، یعنی بچه دنیا میاره. قابل است ولی در یک شکل خیلی خیلی اسطوره‌ای و قشنگ. فیلم بدی نشد، خیلی از جاهای دنیا رفت، یه کمی هم جایزه گرفت، ولی توی ایران اجازه نمایش نداره هنوزم، فقط به خاطر موضوعش. چرا ما نمیارم کشورت؟ شوهر من همینجا مرد، پسرم هم همینجا شهید شد، ما همینجا میمونیم.
چرا از شیخ عباس بدت میاد؟ برای اینکه خیلی سالای پیش شیخ عباس دستور داد دخترشو که عاشق یه پسر شده بود بکشن. خودش اجازه داد دخترش میکشن؟ شیرین جز مجموعه فیلم‌های کوتاهی بود که آقای کیارستمی داشتن می‌ساختن. یه روز به من گفتن که من میخوام یه تعدادی از بازیگرا رو ازشون استفاده کنم، یه همچین سوژه‌ای دارم. با هم توی گالری صحبت کردیم. گفتم باشه من میام حتما. یه روز رفتم و گفتن خب چی برات بذارم گوش کنی، نمیدونم حس تو چجوری میگیری. گفتم شما بگین از من چی میخواین. گفت چی، فقط انگار داری یه فیلمی نگاه میکنی تحت تاثیرش قرار میگیری. منم تحت تاثیر قرار گرفتم و یه 10 دقیقه بعد اومدیم و مونتاژ کردن، یه فیلم کوتاه ساختن که اولین بار در کن نمایشش دادن. خیلی هم سوژه جالبی بود برای همه. 2 سال بعد آقای کیارستمی به من زنگ زدن، گفتن که میتونی از من بری شکایت کنی. گفتم چرا؟ گفتن که چون من به تو گفته بودم یه فیلم کوتاه شیرین. گفتم آره دیدم، منم خیلی خوشم اومد. یه 5-6 تا بازیگرن و عکس العملاشون نسبت به یه فیلم. گفت نه اون فیلمو بلندش کردم. گفتم خب آقای کیارستمی من از شما شکایت میکنم. منتها چون هم خودتون رو دوست دارم هم فیلماتون رو دوست دارم، دیگه این شکایت مسخره میشه دیگه، به خودتون شکایت میکنم. با هم یه کمی شوخی کردیم راجع به این و بعد فیلم بلند رو من دیدم. خب توی کن خیلی طرفدار داشت این فیلم، ولی برای من همون فیلم کوتاهی که ساخته بودن خیلی بهتر از، شاید ارزشمندتر از این فیلم بلندی بود که ساخته بودن. هیچ وقت شکایت و این حرفا که شوخی بود بینمون، ولی به خودش شکایت کردم که چرا این فیلم کوتاه به این قشنگی رو فیلم بلندش کردیم. شیرین مرا به سوی خود بخوان از وادی مرگ. شیرین تلخی این بودن را بی تو چگونه تاب آورم. دست این کوه کن بگیر و با خود ببر فرهاد را. توف بر این بازی مردانه که عشق خطابش می کند. بعد میزاک این فیلم رو آقای لیلستانی ساخته که خودش هم موجود عجیب غریبیه. سناریوش هم پدیده بود. همه فیلم از دید یک جنینیه که نمیخواد دنیا بیاد. موضوعش خیلی جذابه. جنینی که هر جا که عبور میکنه بدی میبینه، دروغ میبینه، پستی میبینه، رفتار ناشایست میبینه و میگه من چرا باید توی همچین دنیا بیام؟ نمیاد. دنیا نمیاد. هر کاریش میکنن، هر جا میبرن این بچه دنیا نمیاد. مادر داره تلف میشه ولی باز بچه دنیا نمیاد. خیلی سوژه جذابیه، خیلی جذاب. تو منطقه کار کردیم که منطقه خود آقای لیلستانیه، طرفای لیلستان، و بسیار زیبا، فضای استثنایی. تمام فیلمش هر سکانسش یک پلانه و ما از صبح خیلی زود 4 صبح تمرین میکردیم تا وقتی نور مناسب بشه. یه پلان میگرفتیم و میآمدیم. روز یک پلان که هر یک پلان یک سکانس بود و خیلی جذاب بود. منتها شاید نتونستن ایدهشون رو مستتر کنن در فیلم یا هر اشکالی که وجود داشت، فیلم خیلی فیلم موفقی نشد. مثل که یه اکران یه هفته‌ای هم بهش دادن و تموم شد و رفت. نگاه کن گلبرا جان، 6 ساعته یه لنگ پای ایستادی رو به جاده نگاه میکنی، خسته نشدی؟
ای کاش بدنم حرفتون رو گوش میکرد. حالا همه زنده بود. هم مادرم. چقدر این مادر خدا بیامرز من به پدر تو گفت این درخت پوکی بکن بند از دور، به خرج کلخر نرفت. تیتی خوشش میاد. آها تیتی خوشش میاد. دست درد نکنه. یادگار مادر خدا بیامرز. شک دارم نمیدونم باید این کارو خاک بر سرت میکنن. آها آوره بیبی، شک دارم. شکم برطرف شد. فرهاد کوکم باید جلوی گلبرا لنگ بنداز. خیلی عاشقه. کسی تو رو حرف زد؟ باید یه فکری واسش کرده بود. همه میگن چرا تیتی جان نمیزد. تیتی جان که بچه اون به دنیا میاد. تیتی جان بچه را قبول بکن. این بچه مادر میخواد. پرینازم بعد از 7-8 سال تازه چیز گرفته، تازه مجوز نمایش گرفته. بله همین اخیراً. من فکر میکنم کارگردانش کی بود؟ کارگردانش بهرام بهرامیان. اونم فکر میکنم به خاطر سوژه‌اش که یک زن مذهبی وسواسیه و یک زن مسن، در واقع زنیه که ازدواج نکرده، یه زن 40 و چند ساله‌ایه که ازدواج نکرده و وسواس وحشتناک داره، همه چی رو آب میکشه، همه چی رو میشوره و خواهرزاده‌ای رو که از نگاه این زنازاده است فرستادن خونه این که این نگهداری کنه و تمام تضاد نگاه این زن به این بچه‌ایه که پدرم داشته، مادرم داشته، حالا هر دوشون هم فوت کردن، ولی این نمیتونه هیچ جوری، چون خواهرش رو قبول نداشته، نمیتونسته این بچه رو بپذیره. به جایی میرسه که مجبور میشه بچه رو بذاره سر راه و در بره و بعد وقتی برمیگرده توی خونش انگار یه جور دلبستگیش به این بچه اونقدر زیاده که خلأش رو نمیتونه تحمل کنه و دوباره میره دنبال بچه که بیارتش دوباره. فکر می‌کنم به خاطر سوژه‌اش ممنوع بوده تا امروز. یه ذره این ور اون ور نمیری. صاف از روی این پلاستیکا میای تا اینجا. باشه نیست. خودت 1000 بار گفتی فلان آدم اینجوریه اونجوریه نظر کرده است. حالا به این بچه که رسیده ما شدیم خر و خرافاتی، تو شدی عقل کل عالم. شاید اون تونست، شما بذار. اومدیم خانجون شما به اذن خدا 3 روز دیگه زنده موند. میخواین همه جا چوب اندازین کار پریناز بوده؟ این بچه خونه منه. اون دنیا چجوری راضیه خانوم، بیا اینو ببرش بیرون. یه چیزی هم تنش کن. ربطی به نیرو نداره. آدمایی که لک ندارن ممکنه تو شوک زبونشون باز بشه. بیرون. همتون بیرون. بریم بیرون. حکیمه بیرون. یه دقیقه صبر کن من اون آبروی خانوادگی ما رو برد. آبروی خانوادگی میدونی یعنی چی؟ چی میگن اینا؟ تو اگه کاری از دستت برمی‌آمد واسه خودت میکردی حیوانکی. همه زندگی ما نجاست گرفته. مرسی. کارشون نمیشه. چی شد که پیداش نکردین؟ اینجا بدون من یکی از
بهترین کارهاییه که من توی این سالهای اخیر کردم، هم به دلیل موضوع فیلم که یک آداپته بود از فیلم باغ وحش شیشه، نمایش باغ وحش شیشه‌ای تنسی ویلیامز، و انقدر خوب اینو به روز ما کرده بود آقای توکلی و انقدر خوب ایرانیش کرده بود. بهرام توکلی. آقای توکلی هم جز جوانهای استثنایی الان سینمای ماست. اگر که این همه شعور و سلیقه‌شو بشه درست حمایت کرد و بتونه فیلمی که دوست داره بسازه، به نظر من شاید یک بیضایی جوان، شاید یک تقوایی جوان بشه از توش در آورد. جوان که میگم الان خب 40 و چند سالشونه، ولی خیلی مسلطه به کارش، خیلی دانشش قویه، خیلی خوب سینما رو میشناسه. فقط نمیدونم چرا اون کارهایی رو که باید بکنه نمیکنه. این فیلم اینجا بدون من شاید بیش از فیلم‌های دیگه‌اش به خودش نزدیکه، چون خیلی اندازه‌هاش اندازه خودشه. یه فیلم خیلی خاص، من به خاطرش خیلی جاهای دنیا جایزه گرفتم. مهمترینش بله مونترال جایزه گرفتم براش. بچه‌ها اون آهنگره که دوست داشتم سارا یه دونه از روش برام زده. نخندینا، آهنگای قدیمیه دیگه. شب به گلستان تنها منتظرت بودم، باده ناکامی. تو که از صبح تا شب تو سینماها پلاسی، شب تا صبح تو جاد بول میزنی و هزیون میگی، نتونستی تو این 3 ساله یه ترفی از اون انبار کوفتیتون بگیری عاقلی. بعد من که ماتیک میفروشم دیوونم. ببین من از خدام منو یکی از اون انبار کوفتی پرت کنه بیرون، دارم حرف میزنم. فکر کردی خیلی عاشق کارمم؟ من دوست دارم شب که خوابیدم یکی با دیلم بکوبه تو سرم، صبح بلندشم برم اونجا دوباره لیست ورود و خروج امضا کنم. خوب میکنم. من به خاطر با این 300 تومن بعد از هر چی دوست دارم بگذرم. من هم سن تو که بودم تابستونا با پدر بزرگت میرفتیم دهاتای اطراف سنندج. چه تابستونایی آدم جون میگرفت. کلی هم خواستگار داشتم اونجا. یکیشون یه تاجر شکر بود تو عراق، یکیشون توی شمال بود، پسر خواب بود، تو دریا مرد. چرا فرق میذاری؟ از الان یه روز خونه من، چند روز خونه احسان. آخه مردم میگن خودش پسر داره بعد میره خونه دامادش میمونه. آخه دختر مال مردمه دیگه. من خیلی خوابم میاد. بخواب قربون. حالا چی شده انقدر داری هرس میخوری؟ هیچی نشده. من شدم خر بندری یه سر کار کنم از صبح تا شب که دختر کوچولوم چخان پاخان تحویلم بده. انقدر هرس نخور حالا. چشم هرس نمیخورم. قشنگن نه؟ بله خیلی قشنگه. نه ریزن از اونجا به چشم نمیان. مادر بیا اینجا ببینشون. چشم. از بچگی اینا رو جمع میکنه. من 2-3 بار دیگه هم اومده بودم خونه‌تون، شما تشریف نداشتین. من کارم زیاده. یلدا جونم که همش تو اتاقش کارای مطالعه و از اینجور چیزاست، ولی شام امشب کار یلداست. مامان من نمیدونستم داره عروسی میکنه، شروع نکن. آره تو گفتی منم باورم شد. 2 سال همه جیک و پوک هم دیگه رو میدونین، وقت نمیدونستی داره عروسی میکنه. نه گفتی یکی همینجوری دعوت کنم من مادرمو ببندم. فکر منو نکردی، اقلا فکر اون عاجز تو میکردی. من نمیدونستم مامان. بعدم اون کسی که فکر یلدا رو نمیکنه تویی. شبانه رو سرم چون میکردم که فکر خوشبختی تو خواهرتم. این نتیجه فکر کردنته دیگه. من میخوام یلدا رو از شما و ایسان خواستگاری کنم اگه خودش بخواد. فیلم قصه هم راستش خانم بنی اعتماد به من یه بار زنگ زدن گفتن که من میخوام یه کاری بکنم، میتونی بگی نه.
میخوام شخصیت‌های همه فیلمامو جمع کنم، بهشون یه خط اتصال بدم تا به امروز. من گفتم من اون موقع ایتالیان بودم، رفته بودم نمیدونم چی کار داشتم اونجا. گفتم من که الان ایران نیستم، ولی رخشان جون تو سناریو رو بفرست من بخونم. گفت من اون تیکه خودتو میتونم فعلا بفرستم و بعد همه رو برات میفرستم. من خوندم، یکم متفاوت بود با چیزی که ساخته شده بود. گفتم که من نمیدونم، اصلا دلم نمیخواد بگم نه، چون به هر جهت نقشیه که من بازی کردم دوست دارم که ادامه پیدا کنه. گفت آقای انتظامی هم شک دارن که بیان یا نه. منم بهشون گفتم مختارن. آقای انتظامی خوندن گفتن نه من نمیام این کارو بکنم. به من دادن، گفت خب من نقش رو میتونم تغییر بدم، میتونم. یه خط خیلی مختصری بود. گفتن خیلی کارایی میتونم بکنم باهاش، حالا بستگی داره که تو آقای انتظامی بیان یا نیاین. من با آقای انتظامی حرف زدم، گفت نسیم من نمیکنم این کارو. منم موندم چیکار کنم. آقای انتظامی هم برخشان گفتم من میام ولی فکر نکنم خیلی وقت داشته باشم. گفت باشه من به اندازه وقت تو این نقشو میذارم. باورم نمیشد که انقدر اون صحنه‌ای رو که برای ما نوشتن تاثیرگذار باشه در کل فیلم. نوشتن من از کل قصه رو برام فرستادن. خیلی خوشم نمیامد، فکر میکردم توش کمی شعار زدگی هست و این کارگرای کارخونه و بعد خب اگه میخواستم توی همچین فیلمی بازی کنم که شخصیت‌های دیگه هستن، خب فکر میکردم یکی از بهترین شخصیتاشون شخصیت همین زنیه که در روسری آبی بوده، نوبر کردانیه، میتونه اون خیلی رابطه خوبی بشه برای فیلم، ولی خب اصلا اصل ماجراشون یه چیز دیگه ای بود. اومدیم و فکر کنم 1 روز یا 2 روز فیلم برداری کردیم و نمیتونم بگم فیلم محبوب منه برای رخشان، ولی یه چیزای درخشانی توش هست که کتمان ناپذیره. شاید دلم میخواست مثل همه کارهای دیگه رخشان یه ذره شکل اعتراضی، شکل پنهانتری میموند و توش یه ذره لطافت بهتری میبود، ولی خیلی هم فیلم موفقی شده. بد شوهری بودم برات؟ نه والا. چند وقت نامه میگیری؟ به کی؟ به کی؟ نامه چیه؟ بد کردم؟ مردانگی کردم بعد 8 سال خونه دل خوردن آمدم سراغت؟ کردم؟ نیکی تو هم منتظر نشسته بودی؟ خدا نخواست زن بدبخت زنده بمونه. بپرس تو سیغه حاج رسول. سیغه حاج رسول بودم. الان زن تو مادر بچه‌هاتم. خوبیت نداره با من اینطوری حرف بزنی. خوبیت داره که زن من باشی و بعد 2 تا بچه به شوهر قبلی نامه نگاری کنی. 2 تا بچه جلوم پرپر بزنن اگه من بدونم اون پیرمرد الان زنده است یا مرده. پس این چیه؟ چیه؟ بخوانم. بخوان. امیدوارم سلامت باشی. میدانم که خدا را شکر. وقتی این نامه به دستت برسد که من زنده نباشم، از تو نوبر خانوم عاجزانه امیدوارم این آخرین خواسته من را قبول کنی. کسی که همیشه دعا گوشت سعادت زندگی نو تو در کنار همسر و فرزندانت. رسول رحمانی، بهار 1390. جا در یک گوشه دنیا که خانه من نیست. منو یه پسر خیلی جوان ساخته، جوانترین کارگردانی که من باش کار کردم. 26 سالش بود آقای مرتضی فرشباف.
یه سناریویی داشت که تقریباً 40 سال از خودش مسن‌تر بود، ولی خوب میدونست چی میخواد. آقای کیارستمی هم خیلی بهش، جز شاگردای آقای کیارستمی بودن، خیلی تشویقش کرده بود که این فیلم رو بسازه. در این فیلم دوباره من با شوهرم با هم همبازی هستیم، ولی دقیقاً همسر هم دیگه هستیم. مرتضی وقتی این سناریو رو آورد برای من گفتش که اینقدر شباهت بین شما با آقای حامد و شخصیت‌هایی که من توی فیلم نوشتم هست که من اصلا نمیتونم کسی دیگه ای رو بذارم. باز خودشون وارد مذاکره شدن و احمد گفت نه من کار نمیکنم، اصلا خوشم نمیاد از بازیگری. بالاخره یه روز من نهیب زدم که بابا برای من خیلی خوبه تو بیای، من اگه به تو دستم بزنن هیچ مشکلی پیش نمیاد. اینجوری راهیش کردم که بیاد سر فیلم برداری. شرایط خیلی خیلی سختی داشتیم چون همش توی برف بود و توی سرما. گاهی اوقات ما توی سرمایه 30 درجه کار میکردیم که دستای من اصلا حرکت نمیکرد دیگه توی دستکش، ولی چون پسر خیلی با استعدادیه و فوق العاده است نگاهش به سینما، با هم کار کردیم. مونتاژش رو چون خودش و یه دوست خیلی نزدیکش با هم دیگه انجام دادن، باعث شد که ارزش‌هایی که در فیلمش وجود داشت و هی ضعیف و ضعیف‌تر کنه. به نظر من بزرگترین لطمه رو به فیلمش مونتاژ زده، در صورتی که میتونست یه فیلم خیلی استثنایی بشه. شبیه شماست. جدی؟ صورتش بیشتر شبیه شماست آقای یگانه. مگه تو آقای یگانه رو دیدی؟ میگن هر کی شروع اولین برقصه رو ببینه هر آرزویی بکنه. یحیی سکوت نکرد؟ یحیی سکوت نکردم یه بازی فیلم متفاوتیه که من توش بازی کردم. برای اولین بار نقش یه ذره زن نمهربون معمولی خانواده دار، یه عمه یه ذره مخوف رو بازی کردم که محور اصلی فیلم ماجرای یه پسر بچه است. این هم فیلم موفقی بود، براش هم فکر کنم من یه جا یا 2 جا جایزه گرفتم. دارش نکنی. بیا تو. اون لباس هم از تنت در بیار. شب اینجا میخوابی. چه بهت میاد خوشتیب؟ من فردا کار دارم، باید برم بیرون، تا ظهر برمیگردم. هرچی خواستی بخوری توی یخچال هست. خب حالا بخند ببینم دندونات رو. بابام دیگه زنگ نزد؟ نه. تو میدونی کجاست؟ نه. دلت برای بابات تنگ شده؟ نه. تو دلت برای بچه تنگ نشده؟ چی؟ اینم دو. این مامان منه. آره. عکسشو از تو تخت پیدا کردم. قشنگه. بله بایدم قشنگ باشه به خاطرش قید همه چی رو بزنن. این عکس تو آلبوم من میمونه. باشه. دست چپ و راستو بلدی؟ از کوچه که بری بیرون دست چپ یه نونواییه. میری نون بگیری؟ باشه. باشه بذار بهت پول بدم.
نه ترس، نمیخوام ازت بگیرم. از کجا آوردیش؟ تو کشو. این مال دکتره. میخوای باش دکتر بازی کنی؟ باهاش میخوام صدا بشنوم. خب صدای منم بشه ببینم. تو جمهوری آذربایجان نبود؟ بله، اون فیلم هم باز یه فیلمیه در رابطه با جنگ. زنیه که در یک روستا به دلیل جنگ همه روستا رو تخلیه میکنن. این چون پسرش اینجا شهید شده و دفن شده از اینجا بیرون نمیره. شوهرش هم میمیره، خودش میمونه و گاوش هم میمیره، اون میمونه و یه گرگ ماده. یعنی دو تا زن در یک روستا به تنهایی باقی میمونن که هر دوشون به دلیل بچه هاشون اینجا موندن. هم گرگ، چون حیوونا وقتی یه جایی حمله میشه بهش یا میفهمن جنگ هست فرار میکنن. این گرگ مونده و این زن. دوتایشون میبینن و یه رابطه عاطفی هم بین این دوتا مادری که گرگه و مادری که بچهش اینجا شهید شده برقرار میشه. خیلی خیلی زیباست. از یک قصه واقعی گرفته بودن اینو که زنی خودش هر شب چراغای همه روستا رو میره توی خونه ها روشن میکنه و دشمن فکر میکنه که اینجا رو نتونسته اشغال کنه و آزاد میشه اون شهر. بنگلادش بود داکا؟ نه این مال جمهوری. اونجا جایزه گرفتم. Ay can. Geldin. Ha geldim. Necəsən? Böyle. Ne haber? Yaxşılıqdır. Dünən yenə atırdı. Ha, eşidirdim. Ağlın nə kəsir? Vallahi mən bilmirəm. Allah bilir. Dünən qızım İradəgildə köçdülər. Məktəbin yanına o qırat düşəndən sonra balaca qız nəvəm gecələr yatanmadı. Deyir hər gecə. Xeyr ol. Salam. Aleyküm salam. Şəkil üçün gəlmişəm. Nə şəkil? Bizim uşağın şəkli. Ay rəhmətliyin qızı, hansı şəkil? Görmüsən tökü düşüb gəliblər. Mən başımı itirmişəm, sənsə heç yeri deyil. Nabat. Ay Nabat. Ay Telli. Telli. Gəlin. Ay gəlin. Bas. Gəlin. Babası yandırdı Nabat. Su bat. Ay. Yaxşı. Sən uşaqsan. Yadındadır Murad. Həmişə çiməndə ağlayardı. Mən də oxuyardım. Ay Allah bundan 5 dənə ver. Sən niyə getmirsən?
در سکوت؟ در سکوت یه فیلمیه که اکران نشده. دلایل اینکه اکران نشدهش نمیدونم، کارگردان نمیدونم تهیه کننده است که تلاشی برای اکران فیلم نمیکنه یا اینکه ممیزی داره. ولی فیلمیه که 2 سال ازش میگذره ولی هنوز اکران نشده. کار آقای جورج هاشمزاده است که از دستیاران خیلی قدیمی، اولین دستیاران سینمای بعد از انقلابه و این فیلم اولش بود که آباجان؟ آباجانم آخرین فیلمیه که من کار کردم و در زنجان کار کردیم. در دهه 60 اتفاق میفته. یک مادریه که هم مادر بزرگه هم مادریه که چند تا خانواده رو تحت کنترل خودش ازشون محافظت و نگهداری می‌کنه. یخ هیچ خبر یخته. آبا ها؟